امیدوارم که عالی باشید. امروز اومدم یک بنای تاریخی در شهر طوس به نام هارونیه. این بنا یک معماری فوق‌العاده شگفت‌انگیزی داره و قدمت بسیار بالایی داره. با من همراه باشید تا بریم داخل و از این بنای زیبا لذت ببریم. هارونیه مربوط میشه به سده 8 هجری قمری، حدود 700 سال پیش و کهن‌ترین بنای بجای مانده در شهر طوسه که در بخش مرکزی دهستان طوس قرار داره. این بنای تاریخی حدود 600 متر از آرامگاه حکیم ابوالقاسم فردوسی فاصله داره و منحصراً خانقاه یا مقبره‌ایه که در سده 8 هجری بر روی بناهای کهن شهر تابران بنیاد گردیده. در کنار این بنا سنگ سیاهی به عنوان یادبود امام محمد غزالی از عرفای سده 5 و 6 هجری قمری دیده میشه که برخی اون رو محل دفن امام محمد غزالی میدونن. در کاربری این بنا اختلاف نظرهای زیادی وجود داره. برخی این مکان و مدرسه یا خانقاه و همچنین محل دفن غزالی میدونن و برخی دیگه اونو مسجدی میدونن که بعد از هجوم مسلمانان به ایران بر روی آتشکده ساسانی ساخته شده. با توجه به شکل معماری بنا، این بنای تاریخی رو مربوط به دوره ایلخانی و سبک معماری آذری میدونن که بخش‌هایی از اون در دوره تیموری اضافه شده. هارونیه تشابهی نیز به معماری رازی داره و بر این اصله که اون رو مربوط به قرن 6 هجری میدونن. طبق توضیحاتی که دادم لازم میدونم بگم در طی حفاری هایی که در سال 1354 انجام شده آثاری به دست اومده که حاکی از سابقه خیلی پیشتر از قرن 6 داره. در لایه‌های زیرین این بنای تاریخی سفال‌های مربوط به دوران سلجوقی و تیموری و صفوی و همچنین دیوار بسیار قطوری از سنگ و ملات ساروج یافت شده که یادآور آتشکده‌های ساسانیه. اینجا محلی بوده که به عنوان مکتب سرا و یا مسجد ازش استفاده می شده، ولی متاسفم که به علت اهمیت ندادن میراث فرهنگی کشور همینطوری که می بینید در حال تخریب شدنه و واقعا جای افسوس داره.
این سنگ هایی که مشاهده میکنید قدمتی بالای 700 سال داره و روی همه این سنگ ها قرآن و اون گل معروفی که متعلق به پارسیان بود حکاکی شده. در بین همه این سنگ ها این سنگ قدمتی بالاتر داره و حدود 1000 سال این سنگ قدمت داره. باید بگم این سنگ ها در شرایطی نامطلوب در فضای باز نگهداری میشه که همینجوری که ملاحظه میکنید متاسفانه داره از بین میره و این جای هزاران افسوس داره. این هم اون گل معروف پارسیان که گل مولداب نام داره و کاربردش هم این بوده که معمولا روی سنگ قبرها این گل رو حکاکی میکردن تا آب جمع شه و پرندگان بتونن از آب جمع شده در این گل حکاکی شده استفاده کنن. در این بنای تاریخی نمایشگاه و فروشگاه صنایع دستی و حکاکی روی سنگ و ظروف سنتی و سنگی هم هست که هر کدوم در طب ایرانی خواص خاص خودشو داره و بریم گوشه هایی از این فروشگاه رو با هم ببینیم. در این فروشگاه بجز کارهای زینتی و حکاکی‌های زیبایی که روی سنگ هست و طرفداران خاص خودش رو داره، ظروف سنگی هم وجود داره که در طب ایرانی اعتقاد دارن اگر داخل این ظروف غذا بخوریم و یا آب بنوشیم ویتامین آهن داره و برای بدن خیلی میتونه مفید باشه. چند نفره؟ تقریبا 10 نفره. باز سایز همون این میشه. این میشه. چنده؟ 450 تا 380. چند نفر؟ 80 میاد دیگه اینجا میشه 320. ولی چون خود آقای لحظه من سعی کردم در ویدیویی کوتاه و توضیحاتی مفید این بنای تاریخی فوق‌العاده زیبا رو براتون به تصویر بکشم. امیدوارم که پسندیده باشید. خوشحال میشم نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.